یلدا یلدا میدونی یلدا، انار یه میوه بهشتیه. خدا وقتی داشت این دونه های سرخ مثل یاقوت و سفید مثل مروارید رو کنار هم میچید، یه دونه بهشتی بینشون گذاشت. یلدا، انارهاتو بچین توی سبد و برو به شهر آدمای فراموش شده. هر وقت دیدی که کسی دلش غم داره، یه دونه انار بذار توی دستای خستش. بذار ببینم یلدا، نکنه تو همون فرشته روشنایی هستی که دنبال پرنده آبی خوشبختی میگشت؟ همونی که میخوند آی بچه های دنیا، هر جا پرنده رو دیدی بهش بگید پر بکشه بیاد به خونه ما. اگر فرشته روشنایی نیستی، پس چرا وقتی میای تاریکی از دل این شهر فرار میکنه و جاش رو به روشنایی که توی دستات قایم کردی میده؟ تاریکی قبل از تو اومد و یک مشت خاک مرده پاشید روی در و دیوار این شهر. لبخندها رو سیاه و سفید کرد و آدمها رو منتظر. میدونی برای ما زمینی ها یکی از تلخترین واژه های دنیا انتظاره. انتظار. شنیدی که میگن آدمای منتظر با هر صدایی برمیگردن؟ خوب گوش کن. میشنوی موسیقی رو که با صدای پای تو توی خیابونای این شهر نواخته میشه؟ میشه توی اون لحظه لبخند زد به این که آدم‌های منتظر با صدای پای تو برمیگردن. تاریکی بوی دروغ میده و تو عطر عشق میدی. ببین با اومدن تو شهر جون دوباره گرفته. حالا دیگه آدم‌های فراموش شدم حتی شده برای 1 دقیقه لبخند میزنن. یه لبخند سرخ همرنگ انار دست‌های تو، همرنگ عشق. اون دونه بهشتی عشق یلدا. عشقو باید بین تمام آدم‌های دنیا قسمت کرد. شاید نصیب یکی از ماها بشه. یکی مثل همون روز که با اومدن تو رسیدن سال جدید و چوب خط میکشه. یلدا، تو یکی یک دونه تموم شبهای مایرونیا هستی. اومدنت مبارک.